خب آقا، بالاخره مغز صدف به حالت طبیعی خودش برگشت. میدونید که چرا قهوه میخورم الان؟ اگه ویدیو منو دیده باشی میدونی که من الان چرا دارم قهوه میخورم. از نرمال شدن مغزم بگم که ببین وقتی که پریودم مثل میمونه که تیر خوردم و یه گوشه افتادم و دارم میمیرم، جون میدم قشنگ. یه روز کامل تو این حالت تیر خورده میمونم و روز دوم یهو اینجوری هم که خب دیگه بسه، بلند شو به کار و زندگیت برس. و دوباره مثلا از نصفه های روز اینجوری هم که وای دوباره دارم تیر میخورم و افقی میشم. خلاصه این پروسه یه 2-3 روز طول میکشه و بعدش دوباره کم بدنم به حالت طبیعی برمیگرده و بدنم که به حالت طبیعی برگشت کم کم حالت طبیعی میرسه به مغزم و یکم حالم بهتر میشه. خلاصه امروز بالاخره احساس کردم که مغزم داره طبیعی عمل میکنه و خیلی خوشحالم از این بابت. چرا؟ چون که امروز روز ریکاوری بدنم هم هست، تمرین ندارم و قشنگ میتونم مغزم رو اینجوری قشنگ ورزش بدم، آرومش کنم و آمادش کنم برای ادامه روزهای آینده، ویدیوهای آینده، ادیتهای آینده، تمرینهای آینده و اینجوری. آقا در راستای این که مغزم به حالت طبیعی برگشته گفتم بیا یه کاری کنیم. تو که به حالت طبیعی داری برمیگردی، رژیمت که قراره دوباره بره توی کات و رژیم سرسخت تو باز شروع کنی، بیا برای مغزت هم یه رژیم بنویس عزیز من، برای مغزت هم یه رژیم تعیین کن، نظرت چیه؟ و اینجوری بودم که باشه، چون خسته شدم، واقعا از دست مغزم خسته شدم به شدت. مغزم شرطی شده سر یه سری چیزا، مخصوصا سر خوراکیا یعنی قشنگ مغزم آماده اینه که بریم تو کارش، ما دیگه با همین روال میریم. و من اینجوری هم که نه، یه لحظه صبر کن، یه لحظه وایسا، اجازه بده بهم، بذار یکم با هم حرف بزنیم. مثلا صبح اینجوری هم که اگه امروز صبح کره بادام زمینی با عسل نخوری برای صبحونت و کنارش قهوه نباشه میمیری. در ادامه روز قراره که تو بمیری و دیگه به زندگی ادامه ندی. بهش میگم که عزیزم یه لحظه وایسا، یکم صبر کن، با هم حرف میزنیم، مثلا بیا یه چیزای دیگه بخوریم. تو مگه روزای دیگه قبل از رژیمت، قبل از باشگاهت، تو که کره بادام زمینی نمیخوردی اصلا؟ چی میخوردی؟ تخم مرغ میخوردی، پنیر میخوردی، یه چیز دیگه میخوردی، اوتمیل حتی میخوردی. الان چته؟ چرا اینجوری میکنی؟ چرا مسخره بازی در میاری؟ بعد اینجوری که نه بهت گفتم میمیریم، اگه این کار نکنی میمیریم. خلاصه امروز روز دومه که دارم تمام تلاشمو میکنم که مغزمو از این حالت شرطی شدن کثافت در بیارم و به جای کره بادام زمینی تخم مرغ آب پس خوردم. یه عادت جدید دیگه که اضافه کردم، میخوام سعی کنم ایده هایی که به ذهنم میاد و همون لحظه که به ذهنم میاد تون بنویسم. ایده هامو توی ذهنم نگه میداشتم و بعد وقتی که مثلا صبح میشد میخواستم ویدیو گرفتن رو شروع کنم، اینجوری بودم که خب حالا چی بگیرم؟ اونایی که توی ذهنم بود کجا رفت؟ چرا پیداشون نمی کنم؟ اصلا از کجا باید شروع بکنم؟ و مثلا یه گوشه می نشستم و هی فکر میکردم و اینقدر فکر میکردم که انجامش نمیدادم. دیروز تصمیم گرفتم که اوکی امروز حوصله نمیدونی از کجا شروع کنی دیگه، بیا اون ایده هایی که توی ذهنت فعلا بنویس تا مثلا صبح که بلند میشی میخوای شروع کنی به ویدیو گرفتن یکم فکرت آروم تر باشه. واقعا صبح حالم بهتر بود و برای شروع کردن ویدیو خیلی تمرکز بیشتری داشتم دیگه. اینجوری اینم از عادت جدیدم. چند وقته که دارم فکر میکنم خب صدف تو که میخوای روی برنامه پیش بری، چرا از پلنرت استفاده نمی کنی؟ چرا نمیشینی بنویسی برنامه‌هاتو؟ بعد دوباره اون
همون تیکه رو اعصابت توی مغزت هست که میگه بابا بی خیال، حالا برنامه توی ذهنت هست دیگه، بنویسی که مثلا چی بشه. و یکی نیست بهش بگه که عزیزم میشه شما ساکت باشی و بذاری من کارمو بکنم لطفاً. خلاصه بالاخره از دیروز که تصمیم گرفتم ایده هامو بنویسم، همینجوری دارم تشویق میشم که پلنرم شروع کنم و شب مثلا کارمو بنویسم، مغزمو آروم کنم، صبح یکی یکی بتونم انجامشون بدم و تیکشون بزنم و اون هورمون خوبه‌ای که ترشح میشه ترشح بشه و انرژی بگیرم. اینم انجام بدم و یکم انرژیم از اینی که هست بره بالاتر، توی بالاترین حد ممکن. بالا باز خودتون نشون بده بچه. اومدم لباسای شسته شده رو مرتب کنم و گفتم کتاب جدیدی هم که دارم میخونم بهتون معرفی کنم، اسمش قدرت شروع ناقصه. اینه الان توی فصلهای اول کتابم و تازه شروعش کردم و خیلی برام جالبه که از اول کتاب داره چیزای خیلی کلیدی و مهمی که فکر میکردم مهم نیستن و بهم یاد میده. توی زندگیم همیشه فکر میکنم یه سری چیزا واقعا مهم نیستن و بعد با خوندن مثلا یه کتاب، یه ویدیو یا یه پست توی اینستا متوجه میشم که واو چقدر مهم بوده توی زندگیم و مثلا همون چیز کوچولو چقدر میتونه تاثیر داشته باشه توی کل روزم. کتاب قدرت شروع ناقص راجع به اثر دومینو صحبت میکنه توی زندگیمون. میگه تو وقتی که یه عادت خیلی کوچولویی رو توی روزت اضافه میکنی و بهش پایبند میمونی، این باعث میشه که توی کل روزت یه سری تغییرات ایجاد بشه و این تغییرات کم کم باعث میشه که عادتهای جدیدم به زندگیت اضافه بشه. یه جورایی مثل دومینو میمونه که وقتی یه دونش رو میندازی کم کم بقیه‌اش هم زمین میخوره و تا آخر این روال ناخودآگاه ادامه پیدا میکنه. حالا چیزی که خیلی توی این اثر دومینو مهمه پایبند بودن به همون عادت کوچولوی اولیه است که داری اضافهش میکنی. پایبند بودن به همون عادت کوچولوی اولی باعث میشه که کم کم باورهات هم نسبت به خودت تغییر بکنه و روتینت هم کم کم تغییر بکنه. مثلا من وقتی تصمیم بگیرم که بلافاصله بعد از غذا خوردن ظرفا رو بشورم، این عادت آروم آروم باعث میشه که خب ظرفا رو شستم، پس آشپزخونه رو مرتب بکنم. خب حالا آشپزخونه رو مرتب کردم، مثلا خونه هم یه دستی بهش بکشم، خونه هم مرتب بکنم. تغییر عادت ها کم کم باعث میشه که باورم هم نسبت به خودم تغییر بکنه. مثلا این توی ذهنم جا بیفته که من آدمیم که همیشه خونه‌مو مرتب نگه میدارم و انگار اینجوری باعث میشه که خودم به خودم بیشتر اعتماد داشته باشم و حالم هم با خودم بهتر باشه 100%. و این باوری که توی ذهنم به وجود اومده کم کم باعث میشه که همیشه من با توجه به اون باوری که توی ذهنم هست عمل بکنم. از کار شروع بکن که بیشترین شور و شوق و براش داری، چون اینجوری توی طول انجام اون کاره انرژیت بالاه و تقریبا اون شخصیت و باور جدیدی که نسبت به خودت داری جلوی چشت تصویر سازی میشه. و قانون اول حرفش هم اینه که مهم نیست کدوم قطعه از دومینو اول میفته، مهم اینه که بالاخره همه قطعات دومینو روی زمین میریزن. قانون دوم دومینو اینه که به صورت آهسته و پیوسته تداوم داشته باش. بلافاصله بعد از اینکه اولین کار تمام میشه، دومین کار انگیزه بخشت رو استارت بزن و شروع بکن. اینجوری انگار به اون
باور ذهنی که از خودت تصویر سازی کردی ایمان پیدا میکنی و راحت‌تر میتونی بهش متعهد بمونی. قانون سوم اثر دومینو اینه که هر وقت شک کردی کارا رو به کارهای کوچیک‌تر بشکن و کلاً تا حد امکان کارا رو کوچیک کوچیک انجام بده. قانون دومینو کلاً زیاد به نتیجه کاری نداره، اون به پیشرفتت نگاه میکنه، چون اولین قطعه دومینو که بیفته به هر حال بقیه‌شون هم به زمین میخورن. اینم از لباسا. پاشم برم لباسا رو بذارم توی کمد. علیرضا اومده، نهارمون رو بخوریم. یکی لباسا رو تا کردم گذاشتم کمد و لباس جدید شستم و دارم می‌ذارم روی بند و فردا دوباره لباس دارم که تا کنم بذارم توی کمد. این کار تا ابد ادامه داره. معده‌م یه جوری به هم ریخته، اینجوریه که تصمیم گرفتی بدنتو از حالت شرطی بودن در بیاری؟ نو، من نمیتونم و من اینجوریم که نه، میتونی. تو میتونی، من میدونم که میتونی، تو مجبوری که بتونی. خب و دارم مقاومت میکنم. البته که هنوز میانوردم و نخوردم. شاید گشنمه، کسی چه میدونه، شاید معده دردم از گشنگیه. کل دیروزو قرار بود من ویدیو بگیرم و گفتم که خب عصر مثلا ساعت 7:30-8 بیام و ویدیو بگیرم، ادامه روزم و شام درست کنم با شما و حرف بزنیم و اینا. و حدس بزن چه اتفاقی افتاد؟ برق رفت. دارم حاضر میشم که برم باشگاه. اینم از آرایش باشگاهی من. آبرسان، تینت، بالملر و تمام. مکمل جدید برامون رسیده. من شروع کردم دوباره مکمل خوردن. سری مکمل وانیلی داریم و خوشمزه. واقعا زشت نیست کسی که ورزشکار نمیتونه اینو باز کنه. A few moments later. اینو هر کاری میکردم کشیده نمیشد. این لامصب با چاقو بریدمش، تمام شد رفت. میگن وارد بهشت که میشی دم درش یه فرشته وایساده که بهت خوش آمد میگه و میگه که بفرمایید اینم از آیس کافی شما. و تو آیس کافی رو میگیری و هم میزنی و در حالی که یه جوره از آیس کافی میخوری وارد بهشت میشی. و اینجوریه که این همون زندگیه که میخواستم. امروز تمرین پا دارم و اصلا آمادگیشو ندارم ولی دارم میخواد برم و بتر کنم. واقعا دارم یه تمرین خیلی خفن اینجوری میخواد. اینجوری ببین این آیس امریکانو که وارد بدنم میشه قشنگ احساس میکنم عشق و محبت و علاقه و خوبی و هرچی انرژی مثبت توی دنیاست اینجوری گوارای وجودم میشه. دیگه فکر میکنم بس عزیزم، برو به سمت باشگاهت. نظرت چیه؟ هر وقت میخوام برم بیرون بهش یاد دادم بره اینجوری سر جاش بشینه و مثلا جاهای مختلف خونه اینجوری براش جایزه میریزم. همونجا بمون. اینجوری جای مختلف خونه جایزه براش میریزم. وقتی میرم بیرون مثلا میخوام برم یه تایم خونه نیستم استرسی نشه زیاد. انگار این جایزه ریختن ها یکم مثلا خوشحالی بهش میده، تشویقش میکنه و اوکیه با اینکه من برم بیرون چند ساعت نباشم. قبلا وقتی میخواستم برم بیرون اینجوری بودم که همش عذاب وجدان وحشتناک داشتم که وای نانی مثلا الان تنها میمونه و چیزه مثلا قصه میخوره. بعد مثلا تا دم در میومد با هم و همش
نگاش میکردم و دلم کباب میشد. الان نه، خوشحال و پر انرژی، میره سر جاش میشینه و فقط منتظر من بگم بخوره. ببین چقدر خانوم نشسته. وقتی میای بیرون از خونه، مثل اینه که به فیلمای آخرالزمانی وارد شدی. اینقدر که گرمه و وایبش دقیقا مثل فیلمای آخرالزمانیه. هوا غبارآلود و زرد، داغ، رطوبت هست، آفتابم هست و میسوزی. این فکر رو داشتم میکردم کسایی که بیرون از خونه کار میکنن توی این وضعیت توی جنوب کشور واقعا بتمنن. به نظرم دنبال بتمن توی فیلم ها نگرد عزیزم. توی شهر ما پر از بتمنه. رسیدم خونه و به محض اینکه میخواستم موامو باز کنم و برم همون، حدس بزن چی شد؟ برق رفت. برام جالب بود که اینقدر مثلا روی ذهنم کار کردم وقتی یه اتفاق بدی میفته جنبه‌های مثبتش رو ببینم. اینجوری بودم که خب حداقل خدا رو شکر وقتی رفتی باشگاه برق نرفت، تونستی تمرینتو بکنی. الان اینجا توی خونه راحت لش میکنی و منتظر مونی برق بیاد، در صورتی که برق نباید بره اصلا. اوکی؟ ما میگیم باش، خدا رو شکر که حداقل تمرینمو تونستم بکنم. سیس نانی هر وقت برق میره، یعنی به محض اینکه برق میره نانی کف زمین اینجوری میخوابه. مثلا اینجوریه که ای بابا گیری کردیم از دست ایناها، ما رو آوردن توی شهر گرمی، فرت و فرتم برقشون میره. یعنی قیافش خداست. من حاضر شدم برم از خونه مامانم یه چند تا چیز بردارم و بیام. اومدم بگم که مرسی که تا اینجا ویدیومو دیدی و اینو بدون که تو خیلی خیلی قوی تر از اون چیزی هستی که حتی تصورشو میکنی. توی ویدیو بعدی میبینمتون. خدافظ.